سلام به شما که دوستتون داریم بی قید و شرط، فارغ از رنگ، نژاد، قوم، ملیت، زبان. فرشته سویدانی هستم و در این ویدیو میخوایم راجع به کبد چرب صحبت کنیم. مشکلی که به جرئت میتونیم بگیم 50% افراد جامعه دچار کبد چرب از نوع گرید 1 هستن. کبد چرب هم 4 تا گرید داره. ما بیشتر قصد داریم توی این ویدیو به نشانه ها بپردازیم. البته درمان های مهم و اساسیش هم حتما بهتون خواهیم گفت. شناختن نشونه ها چند تا مزیت داره. اینه که حداقل زودتر پیشگیری کنیم و در خونه یه کارهایی رو انجام بدیم تا بشه این مشکل رو هم پیشگیری کرد و هم درمان کرد. راهکارهایی که خیلی ساده است و خیلی رو انجام دادنش راحته. معمولا از ما سوال میپرسن من چی بخورم تا کبد چربم درمان بشه؟ لطفا شما چیزی نخور. فقط کافیه که یه سری از مواد غذایی که مضر هست و ما مصرف نکنیم، کبد خودش رو ترمیم میکنه. چون خبر خوش دقیقا همینجاست. کبد عضوی هست که به سرعت میتونه خودش رو ترمیم کنه. وقتی که پیوند کبد هم انجام میدن، دقیقا یه تیکه خیلی کوچیک رو پیوند میزنن و مابقیش به عهده خود کبده. خودش رو بازسازی میکنه و بیش از 500 نوع کار مهم تو بدن انجام میده و مرکز سمزدای بدن هست، بزرگترین غده بدن. و وقتی که بزرگترین غده بدن حالش خوب نباشه، بقیه غدد هم حالشون خوب نیست و نمیتونن وظایفشون رو درست انجام بدن. کبد چرب امروزه، یعنی تو جوامع امروز این همه زیاد شده و نشون میده که لایف استایلمون حسابی دچار تغییر شده. خواب ناکافی، استفاده از روغن‌هایی که اساساً خوراکی نیستن، روغن‌های به ظاهر گیاهی که خوراکی نیستن. بهتون توصیه میکنم ویدیوی کشنده تر از شکر که کامل به این قضیه پرداخته شده ببینید و متوجه باشیم که روغن‌ها چه بلایی سر سلامتیمون و از جمله کبدمون میارن. روغن‌هایی که در اثر گرما خودشون رو سفت میگیرن، یعنی روغن‌های غیر خوراکی اینجوری هستن و وقتی که این روغن‌ها وارد کبد میشه، کبد مجبور هست حرارت خودش رو بالاتر ببره تا بتونه این روغن‌ها رو آنالیز کنه. این یکی از علتهای مبتلا شدن به کبد چرب هست. یادم نرفته که نشونه ها رو بهتون بگم. ابتدا علت ها رو میگیم و بعد نشونه هایی که نشون میده شما دچار کبد چرب هستین و تا حدودی حتی گرید چندش رو هم میتونید شما پیش بینی کنید. یکی از علت های کبد چرب یبوست هست، چون سمزدای کامل انجام نمیشه. وقتی شما گیاهخواری میکنی رفع یبوست انجام میشه و این کمک خیلی بزرگی بهتون میتونه بکنه. حداقل به مدت 1 ماه گیاهخواری داشته باشیم، حجم بیشتر غذامون سالاد مخصوص و غذای خام باشه. علت بعدی آب یخ خوردنه. ممکنه که این سال برای خیلی ها پیش بیاد. چه ربطی داشت؟ خب تابستونه، هوا گرمه، باید آب یخ استفاده کنیم تا تشنگیمون بخوابه. خیلی این تجربه رو داشتن. زمانی که فرد خیلی آتش داره، آب یخ آتشش رو از بین نمیبره و وقتی که یه لیوان چای کمرنگ استفاده میکنه یا یک دمنوشی میخوره یا اینکه آب معمولی میخوره، آتشش از بین میره. آب یخ کاری که انجام میده باعث کبد چرب میشه، چون معده همسایه دیوار به دیوار کبد هست و کبد ما از لحاظ دمایی بالاتر هست. وقتی که ما آب خنک استفاده میکنیم، معده که جداره خیلی ظریفی هم داره خنک میشه و این تفاوت دما که در معده وجود داره و در کبد و چون همسایه هم هستن، این سرما باعث میشه چربی هایی که معلق هستن در کبد انجماد پیدا میکنن و به قول گفتنی میبنده. جالبه کسایی که کبد چرب دارن و سونوگرافی انجام دادن، همون قسمت هایی که همسایه معده هست بیشتر کبد چرب تو قسمت ها اتفاق افتاده. خوردن آبی که حداقل خنک باشه اما یخ بهش اضافه نشده باشه باز هم بهتره. وقتی که تو آداب آب خوردن توصیه میشه آب و آروم بخوریم، مزه کنیم. این وقتی که آب مزه میکنی تو دهان خودمون یه مقدار نگه میداریم، این باز باعث میشه که یکم تعدیل دمایی اتفاق بیفته. کلا آبی مناسب هست و تعدیل هست که وقتی از دندونهای ما داره عبور میکنه، دندونها رو اذیت نکنه.
خنک بودنش دندونها را اگه اذیت نکنه، این آب مناسب هست و پیشگیری و درمان کبد چرب داره. مورد بعدی غذاهای فست‌فود، غذاهای سرخ شده، غذاهایی که دستخوش تغییرات زیادی شدن، مواد نگهدارنده دارن، pHشون خیلی تغییر کرده و بدن رو اسیدی میکنن. چون کبد فیلتراسیون بدن محسوب میشه، وقتی ما غذاهایی رو استفاده میکنیم که بار سمومش بالاست، کبد رو خسته میکنه و کبد بزرگتر از حد طبیعی میشه و اینا مسائلی هست که برای ما به وجود میاره. جالب اینجاست، به محض اینکه علت‌ها رو رعایت می‌کنیم، به علت می‌پردازیم، حذف مواد غذایی که شکر سفید دارن، سرخ کردنی‌ها و مواد غذایی که دستخوش تغییرات زیادی شدن و از جمله پرخوری. اینجا نکته زیاده، باید حتما این موضوع رو بگم. دوستان، پرخوری بیشترین آسیبو به کبد میزنه. هیچ چیزی اندازه پرخوری باعث مشکلات کبد نمیشه. مخصوصا اینکه یه غذایی رو استفاده کردیم، هنوز هضم نشده، غذای بعدی وارد معده میشه. این بیشترین فشار رو به کبد میاره و کبد رو خسته میکنه. یعنی میخوام بگم فقط کافیه ما رعایت کنیم، یه سری چیزایی که مضر هستن استفاده نکنیم، هیچ کار خاصی لازم نیست انجام بدیم، کبد خودش رو بازسازی میکنه. این نکته لایف استایل هست. این یعنی سبک زندگی درست. خب میدونم که دوست دارین نشونه ها رو بدونین، چه نشونه هایی نشون دهنده این هستش که ما کبدمون چرب هست. گرچه سونوگرافی دقیق ترین راه تشخیص کبد چرب هست، اما این نشونه ها ما طبق تجربیاتی که داشتیم درصد بالایی نشون میده. شما حمام که تشریف میبرید، بعد از حمام وقتی یک شستشوی کامل داشتین، 2 ساعت بعد از حمام وقتی که لاله گوشتون رو لمس کنین، احساس میکنین که چربه و این نشون میده کبد مقداری درگیر هست و درگیر کبد چرب گرید 1 هستش. زمانی که تو خواب هستیم پاها داغ میشه. این هم نشون دهنده چربی خون میتونه باشه و هم نشون دهنده اینه که کبد دچار گرید 1 هست. یا اینکه صبح وقتی از خواب بیدار میشین و وقتی که پاتون رو از رو تخت میذارین زمین، یه احساس سنگینی رو پاشنه پاتون دارین، یه خورده پاشنه پاتون درد میکنه و وقتی یه مقدار راه میرین و شرایط عادی میشه، گردش خون یه خورده تو بدن راه میفته، این قضیه حل میشه. اینا رو نمیگیم که براتون ایجاد نگرانی کنیم، این علامت ها رو به شما میگیم تا اطلاع رسانی بشه و اینکه ما زودتر تصمیم بگیریم، اقدامی انجام بدیم تا هم پیشگیری داشته باشیم و هم درمان. نشونه بعدی، فرد دور لبهاش یه خط سفید رنگ داره. البته فردی که آرایش داره، خانم هایی که آرایش دارن اینو مشخص نمیکنه، اما در حالت عادی که هیچ نوع آرایشی ندارین، دور لب حس میکنی که یه خط سفید دور تا دور لبو گرفته و هرچی این کبد چرب بالاتر باشه، این خط سفید پررنگتر و مشهودتر هست. خب حالا این نشونه ها رو فهمیدیم، چه کاری انجام بدیم تا این کبد چرب درمان بشه؟ اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بوده، حتما اون لایک رو بزن. حالا نشونه رو فهمیدیم، بریم ببینیم چه کارهایی انجام بدیم. میخوام 2 تا شربت فوق‌العاده بهتون معرفی کنم که البته اگه شما ویدیوهای ما رو میبینید، شربت سرکنگبین بسیار براتون معروفه و میدونین طرز درست کردنش به چه شکلی هست. من به احترام اون عزیزانی که اولین باره که ویدیوی ما رو نگاه میکنن براشون توضیح میدم. 2 تا واحد عرق نعنا دارید. منظور از واحد میتونه لیوان باشه، میتونه کاسه باشه یا هر چیزی. 2 واحد عرق نعنا دارین، 2 واحد عسل و 1 واحد سرکه سیب طبیعی یا سرکه انگور طبیعی. عرق نعناتون رو با سرکه سیب یا انگور میجوشونید. وقتی که چند دقیقه جوشید، زیر گاز رو خاموش میکنید و بعد وقتی ولرم شد عسل رو بهش اضافه میکنید. این شربت رو 1 لیوانی که شما در نظر میگیرین، 1/3 اون شربت آماده شده، ما بقیش آب، 10 صبح و 5 بعد از ظهر میل میکنین. خب کسانی که سردی معده دارن چیکار کنن؟
اگه دچار سردی معده هستین، یه مقدار دم کرده زعفرون هم به این شربتتون اضافه کنین تا تعدیلش کنین. این میشه مناسب حال روز همه اعضای خانواده. حالا شما مزاجتون گرم هست، سرد هست، خیلی راحت میتونید از این شربت استفاده کنید. این شربت دوستان بی‌نظیره. بی‌نظیره. گاهی وقتا من یادم میره که خیلی تاکید کنم که این شربت چقدر میتونه برای درمان بیماری ها عالی باشه. گرفتگی ها رو باز میکنه. وقتی شما این شربت رو میل میکنین، اصلا لازم نیست نگران چربی خون باشید، نگران غلظت خون باشین. باز هم به این معنی نیست که ما دیگه چون این شربت رو داریم افراط کنیم در خوردن چربی ها. میخوام بگم خیلی عالیه. فرهنگش کنین تو زندگیاتون. شربت بعدی شربت روبنار آبغوره هست. باز هم میتونم ساعتها راجع به این شربت و فوایدش بگم. این نه بزرگ نماییه نه غلوه، به خاطر اینکه ما سالهاست داریم از این روش ها استفاده میکنیم. بیماران زیادی که سالها درگیر بیماری بودن و خوب شدن، چون به علت پرداخته میشه دوستان. ممکنه که ما فضای بیمارستان ها و اون روش های درمانی سختی که افراد باش درگیر هستن با هزینه های زیاد، ممکنه اول کاری براشون این عجیب باشه و بگم مگه میشه به این راحتی بیماری ها رو درمان کرد؟ بله واقعا میشه. غذای ما داروی ماست و داروی ما همون غذای ماست. تموم شد. این کلام ابوعلی سیناست. پس ما با تغییر در سبک زندگیمون، با تغییر در غذامون میتونیم بیماری ها رو درمان کنیم. این شربت هم شما 2 واحد روبنار دارید، 1 واحد آبغوره دارید. وقتی میگیم آبغوره یعنی آب قوره. قوره یعنی همون انگور نرسیده است که آبش ازش جدا میکنن، مقدار نمک طبیعی بهش میزنن و بعد هم چند ساعتی تو آفتاب میذارن، میشه آبغوره. گفتیم 2 واحد روبنار داریم، 1 واحد آبغوره داریم، با هم خوب ترکیبش میکنیم و میذاریم روی شعله گاز تا به نقطه جوش برسه. خاموش میکنیم و بعد عسل بهش اضافه میکنیم، اینقدری که شیرین باشه و 1 لیوان آبی که شما دارید چند قاشق از این شربت آماده بهش اضافه میکنید و بعد 10 صبح و 5 بعد از ظهر ازش میل میکنین که خیلی خیلی عالیه. رسوبات از بدن میکنه، رگ‌ها رو باز میکنه، چربی خون رو پایین میاره و افرادی که لاغر هستن چون تعدیل مزاج پیدا میکنن به وزن نرمالشون میرسن. افرادی که چاق هستن براشون خیلی مفیده چون گرفتگی ها رو باز میکنه و کلا این شربت یک نوشداری فوق‌العاده برای سلامتیمون هست. خب حالا اگه آبگوره در اختیار نداشتیم چی کار کنیم؟ از روبنار استفاده کنید. بعد از هر غذا 1 قاشق روبناری که روی اون نمک طبیعی پاشیده باشین و تعدیلش کرده باشین. میخوام از دوستان کبد براتون بگم هر میوه‌ای که رنگ کبد هست دوستان کبد هستن. مثل آلو، انواع آلوها برای کبد خوبه. شاتوت فوق‌العاده است، فوق‌العاده است. شاتوت اگه کسانی که مشکلات جدی کبدی دارن روزی 300 گرم شاتوت استفاده کنن. باز هم اینجا اشتباه نشه. توت قرمز ممکنه که شبیه شاتوت باشه ولی چون تغییرات ژنتیکی روش انجام شده اون خواص شاتوت رو نداره. منظورم شاتوت که یه خورده مزه ترش داره و درشت‌تر هست. شربتش رو درست کنید، فریزش کنید. تنها چیزی که میشه فریز کرد و هیچ مشکلی نداره شاتوته. تمشک هم فوق‌العاده است. خیلی از کشورها ممکنه که شاتوت نداشته باشن، میتونن تمشک به اندازه کافی تو فصلش استفاده کنن. آلبالو و گیلاس هم عالی هستن. تو فصل خودش چقدر خوبه که به اندازه کافی مصرف بشه. آب زرشک اون هم جزو مواردی هست که خیلی عالی کبد رو پاکسازی میکنه. اما تو بحث پاکسازی کبد اون چیزی که باید مد نظر قرار بدیم، همه اینا که گفتیم درست مواردی هستن که متعادل هستن، کبد رو پاکسازی میکنه. اما اون چیزی که کمک خیلی خیلی شایانی میکنه به درمان کبد چرب، طی اون دوره‌ای که میخواین درمان انجام بدید به کبد استراحت بدیم، یه تایمی بذاریم کبد خودش رو پاکسازی کنه و در این صورت ما میتونیم با حذف ممنوعات غذایی و حذف گوشت از رژیم غذایی. بعضی از عزیزان کامنت میذارن که خب گیاهخواری سخته، ما نمیتونیم گوشت رو استفاده نکنیم. حداقل میتونیم مصرف گوشت رو بیاریم پایین‌تر. ما نمیگیم شما گوشت استفاده نکنید. زمانی که بیمار هستیم نباید گوشت استفاده کنیم تا بدن سبک بشه، چون گوشت به افراط خوردن بدن اسیدی میکنه و تولید سم میکنه.
عزیزانی که وقتی گیاهخواری رو شروع میکنن اولین احساسی که بهشون دست میده حس سرحالی، سبکی و پر انرژی بودن، خوش اخلاق بودن رو تجربه میکنن. چرا؟ اینکه بدن داره خودش رو پاکسازی میکنه، خون داره رقیق میشه، رفع یبوست میشه. خبر خوش این که ما ویدیوی سالاد مخصوص رو میخوایم به زودی براتون بذاریم، چون سالاد مخصوص یکی از اون نسخه هایی هست که اکثرا ما تو تمام بیماری ها پیشنهاد میکنیم. خواص بیشماری داره. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری داریم و با تغییر در لایف استایل باعث میشه که بیماری ها هم پیشگیری بشن و هم درمان بشن. همیشه سالم و بانشات باشید.